ابوبکر که در سخنرانی خود می گفت من که محبتی بر دنیا ندارم، لیکن از این دنیای شما سه چیز را دوست می دارم. این عایشه دختر ان همان مرد بود که آن چیزی که ابوبکر دوست می داشت نظر اندازین که چیز النظر الى وجه رسول الله دوست می دارم که همیشه